سلام دوستان، این ویز هستم. خوش اومدید به یه ویدیو آنباکس دیگه. امروز یه بسته از شرکت تکنولایف به دستمون رسیده و همونطور که خودتونم تو جریانید قطعا داخل این بسته یه گوشی داریم ما، ولی نمیدونی چه مدلی. پس اگر دلت میخواد بدونی چه مدلیه و آنباکسش رو ببینی، در ادامه ویدیو با من همراه باش. خب دوستان، اول از همه من بسته‌بندی خود تکنولایف رو باز کنم. خب میرسیم به خود گوشی. خب دیگه الان مشخص گوشی چیه. گوشی پوکو C3 رو داریم اینجا. یه محصول میشه گفت میان رده از شیائومی. حالا من بازش میکنم ببینم جعبه پوکو C3. اینم پشت جعبه است که یه سری اطلاعات داخلش نوشته. CPU مدیاتک G35 13 مگاپیکسل دوربین داره، سه‌گانه است دوربینش، 5000 میلی آمپر باتری داره، صفحه نمایش HD پلاس داره با نسبت تصویر 29 و همین دیگه. مشخصات دیگه این من حالا هست. دوربین سلفی 5 مگاپیکسل و حالا چند مورد دیگه هم نوشته. این گوشی نسخه 3 گیگابایت 32 گیگ رنگ آبی هست. بریم بازش کنیم ببینیم چطور میشه. اول از همه داخل جعبه خود گوشی رو داریم. به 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 به، یه رنگ آبی واقعا خوشگل، خیلی خوشگل رنگش. حالا چون امیدوارم تو ویدیو ببینید این خوشگلیشو، واقعا خوب کار شده. حالا این صدای نایلونشو خودم دوست دارم، اینطور بازشو نبود از این دربیا. از زیر درش آوردیم. واقعا رنگ خوشگلی داره، خیلی خوشگله رنگش. اینم حالا برچسب روشه. حالا من روشن میکنم گوشی رو. خب این بذاریمش کنار. ببینیم داخل جعبه دیگه چی داریم. سوزن سیم کارت، چند تا دفترچه راهنما که حتما بخونید. بعضیا میگن نخونید ولی بخونید، نیاز میشه اطلاعات داخلش. کابل شارژ رو اینجا داریم که تایپ سی نیستش، میکرو یو اس بی کابلش. و این هم آداپتور شارژش هست، میتونید ببینید اینجا. اینم آداپتور شارژه. خیلی هم عالی. ممنون که با این ویدیو با ما همراه بودید. حتما من نقد و بررسی این گوشی هم براتون میذارم. حالا یه مدت استفاده کنم ببینم چطوریه. روز خوبی داشته باشید. پیس.